شما یک خدای دارین که برادر عزیز و گرامی همه حالت شما آگاه است. شما در پیش همو دروغ میگید، شما در نزد همو خیانت میکنید، شما در نزد همو دروغ گفتن روا میبینید. بگین گفتن بگیرید، ولی خدای مهربان روز قیامت این زبان در اخبار میدرارد، از حال ما گویا میشود به نام پروردگار. حاضر من اینم جمعیتی در پیش من یک تا از من خیز و گویم ای فلانی تو دروغگویی، من با چهره تو نگاه کنم چهره تو را سرخی و کبوتی و زردی فرا میگیره. تو در بین این مردم خود خجالت حس میکنی، تو اون محشر چند میلیونه را تصور نمیکنی. وقتی در بین این قدر محشر تو را میبردارن و فلانی ابن فلانی تو در حیات دروغگو بودی و سزای دروغگو این است گفته، اونجا شرمندگی را پیش چشم نداری. پیک مرگ هر دم کناری بام تو در میزند، میرسد روزی دری تو صوتی آخر میزند. خویش و یاران جسم بی جانی تو را سوی لحد، میبرند تنها بمانی تا به آغازی ابد. جمله خویش و تبارت خاک بارت میکنند، یک دو روزی یاد عمر و یاد کارت میکنند. پس از آن نام و نشانت میرود از زندگی، خوابی راحت میروی گر برده ای از بندگی. پس مردن کار نیکت هم نشینت می شود، نور آن منزل تاریک راه دینت می شود. جان شیرین یاد مردن رازی سر بیرون مکن، تا نگردد کاسه آبی تو از سرداب خون. پند اقبال را بگیر جانم که سود جان توست، بهترین درس در این پیموده ویران توست.